سلام عرض کردم، حالتون چطوره؟ خوبین؟ حالا دلتون چطوره؟ خوبی خدا رو شکر. ببینید، توی شبکه های اجتماعی دیروز بود من دیدم، امروز هم البته متوجه شدم، یه عده‌ای دارن مخ پناهنده ها رو به صورت منفی به هم میپیچونن. مثلا امروز یه نفر گذاشت بود من دیگر باشگاه هستیم و فلا اینا، آقا اینا اجازه نمیدن ما تبلیغات مسیحی بکنیم، اینا اجازه نمیدن ما کار بکنیم، اینا اجازه نمیدن تو ترکیه اجازه نمیدن. ببینید اینا همه مال عوامل جمهوری اسلامیه. نه، اصلا اینطوری نیست. میخوام به همه بگم که به هیچ عنوان اینطوری نیست. شما اگر مجوز بگیرید مال هر شهری که هستید میتونید برید از والی اون شهر، از قسمت های والی اجازه بگیرید برای تبلیغات هر چیز. اینجا دینش لایکه، شما هر دینی رو میتونید تبلیغات بکنید، ولی مزاحمت مردم نمیتونید. یعنی نه مزاحم مردم بشید، آقا باید بیای بری تو کلیسا، آقا باید بیای بری تو کنیسه. نه، میتونید خیلی راحت بگید اجازه است من چند لحظه وقتتون رو بگیرم، کسی ازتون شکایت نکنه. خب بفرمایید کارتون چیه؟ آره من اومدم شما رو بشارت بدم برای عیسی مسیح، اومدم بشارتتون بدم برای موسی، اومدم نمیدونم چی، حالا همون حرفایی که دیگه من متوجه نمیشم از بشارت دادن دینهای دیگه. اصلا بودایی، بهاییت، نمیدونم بت پرستی، هر چیزی که آره اصلا اینجا اجازه نمیدن که نمیدونم مسیحی ها بیان تبلیغات دینشون رو بکنن. نه، این دروغه. این یک. دو، اجازه کار به شما نمیدن. کی گفته اجازه کار نمیدن؟ قانون هستش، اونایی که شرطی مرتجع میدن 6 ماه بعد اجازه کار بهشون داده میشه. ضمناً کارگرایی که میرن سر کار اگر بیمه نشن حتی میان جلوشون رو میگیرن، 50,000 تا یا 30,000 تا 50,000 تا سابکار جریمه میشه برای نکردن بیمه. کجا اجازه نمیدن؟ پس این هم پناهنده چجوری سر کار هستن؟ ببینید اینا چیزای منفیه که دارن میریزن تو خوردتون، میریزن تو مغز پناهنده ها. اینا میچرخه تو ایران، ای وای، پس اونایی که فقط پول دارن پناهنده میشن؟ نه، اتفاقا اونایی که پول ندارن پناهنده میشن. اونایی که پول دارن پناهنده نمیشن، که مستقیم سوار پرواز میشن میرن هر کشوری که میخوان برن. اونایی که پول ندارن پناهنده میشن که لااقل بیان اینجا منتظر باشن تا یه کشور برشون بده. اینقدر تبلیغات سو نکنید. بعد این یک. دو، اینقدرم منفی نگید. هر چقدر منفی بگید منفی سرتون میاد. هی نمیدونم این یابانجی شعب اینجوریه، نمیدونم ما مصاحبه میشیم ردمون میکنه، فلان میکنه. بابا اینا بس کنید دیگه. اینقدر نشستی یه جا هی این منفی ها رو بافتید، منفی ها رو بافتید، خسته نشدید؟ واقعا سرسام نگرفتید؟ بس کنید دیگه. یابانجی شعب هم یه سری اشل ها و چیزهای مخصوص خودشو داره که اگر به اونا پایبند نباشی ردت میکنه. خب این خاصیت هر کشوریه، هر کشوری همینه، هر کشوری که بری شما مصاحبه بشی همینه. حالا جالب اینجاست که کشورهای دیگه دیپورتتون میکنن، اینجا دیپورت نمیکنن. اینجا انقدر نگرانتون میدارن که دوست دارید بمونید زندگیتون رو بکنید. حتی من دارم الان اینجا در حدود 4 سال 5 سال با ردی اینجاست. یه خوردم به چیزای مثبتش فکر بکنید و یه خوردم چیزای مثبتش رو ببینید. ببینید چیزای مثبتش رو که ببینید مثبت سرتون میاد، اینو مطمئن باشید. به هر صورت میخوام بهتون بگم پناهندگی اونجوری که منفی بافا میگن نیستش، اونجوری که انرژی منفی بهش میدن نیستش. نه، پناهندگی هم خودش یه سری مسائل خوبی داره. ببین الان اقامتی ها باید 200,000 دلار بدن تا به قول یارو گفتنی اقامت بگیرن. نمیدونم اون یکی باید چیکار بکنیم، ولی ما نشستیم داریم زندگیمون رو میکنیم، کسی هم بهمون کاری نداره. حالا مدت به خاطر تعویض بین سازمان مهاجرت و یو ان اومد این اتفاق افتاد، شانس بد در سال 2014 این اتفاق افتاد، تا الان مصاحبه خیلی طولانی شده. خیلی الان مثلا از سال 2014 تا الان شاید هیچ مصاحبه نشده، مثلا چند عده مصاحبه نشده یا تکلیفشون روشن نیست. بله این سری مسائل پیش اومده، اونا هم به مسائل اداری خود ترکیه مربوط میشه، به ما به اصطلاح عذابی نداره دیگه. بر صورت وقتی که پناهنده میشی باید این چیزا رو به تن خودت بمالی دیگه، که بلا تکلیف توی کشوری باشی، بلا تکلیف توی شهری باشی، بلا تکلیف توی دنیای دیگه ای باشی. به هر صورت تا بخواد اینا ریله بشه، برای مطمئن باشید در آینده ریله خواهد شد و مطمئن باشید در آینده نظام پیدا خواهد کرد. به هر صورت خواستم فقط این افکار منفی رو دور کنم. همین، شما در رابطه با هر چیزی که منفی بگید به هر صورت سرتون منفی میاد، به هر چیزی. حالا کاری به پناهندگی ندارم، شما در رابطه با مسائل روزمرگی، درآمد روزمرگی منفی به بافید، منفی به دست بیاد برام.
اینکه دیگه این همه سیدی های انگیزشی، این همه نوارای انگیزشی، این همه دنیای مجازی مسائل انگیزشی، همه همینو میگه. آقا هر جوری که فکر بکنی همون جوری تصور و فکر بکنی همونطوری برای تصویر کشته میشه. تموم شده. پس برای پناهندگی هم بیایم یکم مثبت باشیم و بیایم یه خورده مثبت بگیم از یابانجی شبه ها، از مامورین اقامتی و به اصطلاح کسانی که کارامونو دارن انجام میدن، تا به امید خدا کارام بهتر انجام بشه. خیلی دوستتون دارم. اگر امروز پناهنده بشیم بهتر از فرداست، اگر همین ساعت پناهنده بشیم بهتر از ساعت بعده. واقعا دوستتون دارم. تبلیغات پناهندگی نمی کنم، میخوام بهتون تبلیغات اینو بکنم که زندگیتون رو تغییر بدید. آره، تبلیغات من اینه که زندگیتون رو تغییر بدید و بیان یه دنیای دیگه ای رو ببینید. به هر صورت خودش یک فال و تماشاست، یک دنیای فال و تماشاست. خیلی خیلی دوستتون. سابسکرایب یادتون نره، کانالمو سابسکرایب کنید. حمید رضا ارباب زاده مقدم، من در خدمتتون هستم. خیلی خوشحال شدم. خدا نگهدار.